رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. زمانی که پدرم به من میگفت وقتش ازدواج کنم نمیدونستم عاقبتش سر از پشت میله های زندان در آوردن باشه، چون اون لحظه انگار داشت افکارم رو به زبون می آورد، افکاری که مدت‌ها ذهنم رو به خودش مشغول کرده بود. برای همین کانال تلویزیون عوض کردم، اما به جای اینکه به تصویر خیرشم، مادرم که چشماش از ازدواج قریب الوقوع من میخندید سینی چای و شیرینی و زمین گذاشت. گفت ایشالله خوشبخت بشی مادر. پدرم سرشو تکون داد و گفت اگر آستین بالا نزنیم شاید خیلی دیر بشه و مجبور بشیم ترشی بندازیمت. و همه از این شوخی خندیدن جز من که مطمئن بودم تا بناگوش سرخ شدم. من هیچ وقت خانم اسدی مادر مرجان رو ندیده بودم، یعنی رفت آمد خانوادگی نداشتیم، اما شده بود که مادرم درباره خانم اسدی حرف زده باشه، زنی که یه تنه بچه‌هاش رو بزرگ کرده بود و نصف دنیا رو هم با پولی که از پدرش بهش ارث رسیده بود گشته بود. من بی تجربه تر از این بودم که بخوام سوالی درباره مرجان بپرسم. یه علت نبود که دوستای من به من لقب فرشید سربزی رو داده بودن. گاهی خودم از خجالت ذاتیم عذاب میکشیدم و خودخوری میکردم. تازه در شرکت تعمیرات کامپیوتر با یکی از دوستان شریک شده بودم. به گذشته که نگاه میکردم میتونستم با اطمینان بگم که تا اون زمان که زندگی خوبی داشتم خاطرات خوشی از سربازی و دبیرستان برام به یادگار مونده بود. درس خون بودم، راحت کنکور قبول شدم، در دانشگاه هم کار دانشجویی داشتم و هم خیلی سریع واحدها رو پاس کردم. گاهی آخر هفته با دوستام شمال میرفتیم. گروه 6 نفره بودیم که همه با هم جور بودیم، انگار هممون رو با هم قالب گرفته بودن. به خودم که اومدم کارشناسی ارشد رو هم گرفتم و تازه رفته بودم سر کار، اما دیگه خبری از مسافرت‌های دست جمعی با بچه‌ها نبود، چون اونا دیگه با خانم و بچه‌هاشون سفر می‌کردن. من تک مونده بودم. حالا دیگه دوستانم همه ازدواج کرده بودم. پدر و مادرم هم مسئله‌ای رو که مطرح کرده بودن باید من یه تکونی به خودم میدادم. از شما چه پنهان مدت‌ها بود به این قضیه فکر می‌کردم، اما روم نمی‌شد به کسی چیزی بگم. اما حالا که دوستام ازدواج کرده بودن، پدر و مادرم همین مسئله رو مطرح کرده بودن، باید تکونی به خودم میدادم. اما نمیدونم چرا استراب مبهمی به دلم افتاده بود. روز خواستگاری نمیخواستم لباس نو بپوشم، نمیخواستم کسی بفهمه دل تو دل من نیست، اما مادرم پاشو کرده بود توی کفشو که باید کچلوار توسیمو بپوشم. مادر جون من جلوی خانم اسدی آبرو داشت. در چند روز گذشته انقدر از شخصیت خانم اسدی گفته بود که روز به خودم جرأت دادم گفتم مگه قراره برم خواستگاری خانم اسدی؟ که پدرم برخلاف معمول با صدای بلندی خندید، اما مادرم با اخ جواب داد دختر میخوای مادرشو ببین. مادرم سبد بزرگی از گلهای ارکیده گرفت که پیدا بود باید خیلی گرون باشه. حتی سر این قضیه میانشون جر و بحثی هم در گرفته بود. پدرم حرف درستی میزد، میگفت ما نباید خودمون رو چیزی که نیستیم نشون بدیم. فریده خواهرم هم حرفش رو تایید کرد. فریده گفت مامان وضع ما خیلی هم خوبه، اما اصلا معنی نداره که از همین اول توقعاتشون رو بالا ببریم. مادرم به فریده چشم قره‌ای رفت و تند گفت مرجان جون توی پرقو بزرگ شده، اما چشش دنبال مال و منال نیست و تا وقتی به نیاوران برسیم دیگه هیچکی حرفی نزد. خونه اونها بزرگتر و مجللتر از اون بود که گمان میکردم. منزل ویلایی با سقف کج شیروانی و یک حیاط پر از گل رز با تاب آلاچی. سبد گل توی دستهام سنگینی میکرد. همینطور عرق میریختم با اینکه هوا اصلا گرم نبود. دم در وقتی خواستیم کفشامون رو در بیاریم خانم اسدی که زنی درشت‌اندام و خوش چهره بود گفت منزل خودتونه بفرمایید. در سالن آینه کاری نشستیم و خدمتکار برامون چای و شیرینی آورد. مادرم با خانم اسدی مدام حرف می‌زدن، از استعفای فلانی از اضافه کار و چیزای دیگه میگفتن و منم معذب‌تر از اون بودم که به آینده فکر کنم. نمیدونستم دوستامم چنین مراحل زجرآوری رو پشت سر گذاشته بودن یا نه. حدود 10 دقیقه بعد مرجان به سالن اومد. خانم اسدی ما رو خیلی رسمی بهش معرفی کرد. من در همون نگاه کوتاهی که بهش انداختم دلم لرزید. نمیدونم چه اتفاقی افتاد. تا قبل از اون دخترهایی که این طرف و اون طرف میدیدم نتونسته بودن همچین تأثیری روی من بذارن. شاید با وجود زیبایی
یه حرف مادرم که میگفت اون علیرغم ثروت به پول اهمیتی نمیده باعث شده بود که چنین حسی بهش پیدا کنم. هر چه که بود من همون پسر خجالت زده و معذب لحظات قبل از اومدن مرجان دیگه نبودم. اون دانشجوی تغذیه بود و 5 سال کوچکتر از من بود. متین و موقر به نظر می اومد. حتی متوجه نشدم که یک بار سرش رو بلند کنه و به من نگاه کنه. برخلاف تصورم نه مادر من و نه مادر اون پیشنهاد نکردند که به اتاق دیگه‌ای بریم و صحبت‌های اولیه رو بکنیم. برخلاف چیزایی که درباره دوستام شنیده بودم، در پایان که بعد از 1 ساعت نشستن و صحبت از هر چیزی غیر از عروسی بلند شدیم و خداحافظی کردیم، یک دفعه متوجه شدم انگار من نیومدم تا کسی رو بپسندم. اینا هستن که باید منو بپسندن. قبلا هیچ وقت در موقعیت این چنینی قرار نگرفته بودم. برای همین زانوم به لبه میز گرفت و نزدیک بود فنجان چای به زمین بیفته. در ماشین فریده آرام و شمرده نظرش رو اعلام کرد. انگار از دماغ فیل افتاده بودم. مادرم به اون گفت چیه فریده؟ چرا میخوای زندگی داداشتو به هم بریزی؟ فریده هم متقابلا جواب داد من به هم میریزم یا شما؟ چرا اصلا حرف عروسی رو پیش نکشیدین آخه؟ مگه ما رفته بودیم عید دیدنی؟ مادرم گفت تو اینا رو نمیشناسی. خیلی خانواده سطح بالایی ان. جلسه اول خانم اسدی بهم گفته بود رسمشون نیست از این حرفا بزنن. فریده گفت به حق چیزای ندیده و نشنیده. رسم یا خودشون ابداع کردن. از خود راضیا. همه ساکت و منتظر شنیدن نظر من بودن. نگاه پدرم که در صندلی جلو کنارم نشسته بود بدجوری روی صورتم سنگینی میکرد. آب دهانم قورت دادم و با جرأتی که در خودم سراغ نداشتم گفتم من موافقم. یادم میاد تا 2 روز بعد که مادرم با من صحبت کرد نه غذای درست حسابی خوردم و نه خوب خوابیدم. احساس میکردم نمیتونم جلوی احساسی که در دلم شکفته بود رو بگیرم. به جای تصاویر خوب و امیدوار کننده از ازدواجم با مرجان مدام فکر میکردم که جواب اونها منفیه. سطح خانوادگی اونها خیلی بالاتر از ما بود. مگه من درآمدم چقدر بود که اون بخواد با من زیر یه سقف زندگی کنه؟ اونم من که نمیخواستم دستمو جلوی پدرم دراز کنم و میخواستم رو پای خودم وایسم. شاید اصلا خانم اسدی به اصرار مادرم از روی دوستی گفته بود که به خانه‌شون بریم و حالا هم ما رو ضایع میکنه و سنگ روی یخ. اما مادرم که چشماش از خوشحالی برق میزد گفت پنجشنبه شب خانم اسدی ما رو به منزلش دعوت کرده تا هم من با مرجان صحبت کنم و هم بیشتر آشنا بشیم. اونجا بود که اعتماد به نفس از دست رفتم و دوباره پیدا کردم و اونها از اول من رو پسند کرده بودن با اینکه میدونستن وضعیت مالی خوبی ندارم اما تحت تاثیر چیزهای دیگه قرار گرفته بودن مثل نجابت و مردانگی و چیزهایی از این قبیل. تا اینکه جلسه‌ای گذاشتیم و من با مرجان چند باری با هم بیرون رفتیم و صحبت کردیم و برای اینکه بهش نشون بدم به خاطرش حاضرم چه کارهایی بکنم اونو به رستوران گران قیمتی بردم و حسابی ولخرجی کردم. به خودم میگفتم برای اون پول مهم نیست اما به هر حال در آسایش و رفاه زندگی کرده و من باید همه چیزو براش فراهم کنم. اما خیلی دور از دسترس به نظر میاد و هر کاری به عقلم میرسید کردم. با یکی از دوستان مشورت کردم و توی هر بار دیدنش براش گل و عطر می‌خریدم که اون فقط با یه مرسی خشک و خالی اونا رو قبول می‌کرد. تازه داشتم معنی زندگی رو می‌فهمیدم. من و اون در کنار هم زندگی خوبی پیدا می‌کردیم مثل بقیه دوستان. محصول زندگیمون رو درو می‌کردیم. با این حال معنی واقعی ازدواج هنوز برام مبهم بود. چند شب بعد که مادرم مطرح کرد مهریه رو 1000 سکه طلا در نظر بگیریم من حتی اعتراضم نکردم. اونقدر سرمست موفقیت بودم که حتی گفتم 3000 تا هم برای مرجان کمه. اما لبخند روی لب‌های من و مادرم با دیدن اخم و چهره بغض کرده فریده و پدرم روی لب‌هام خوش شده بود. فریده گفت شما 2 نفر اصلا معلوم نیست چتون شده. پدرم که به ندرت عصبانی میشد با صورتی برافروخته از اتاق بیرون رفت. سر همین جریان برای اولین بار دیدم که بین پدر و مادرم دعوا راه افتاد. اونها در تمام این سالها به هم تو نگفته بودن. سر هم فریاد کشیدن و پدرم مستقیم مخالفتش رو اعلام کرد. گفت چرا داری دستی این بچه رو بدبخت میکنی؟ خانم اسدی مگه کیه که اینقدر سنگشو به سینه میزنی؟ مادرم داد زد. کیه؟ استخون دارن با این همه خواستگار حاضر شده دختر به ما بده. منت سر ما گذاشته. نباید واسش کاری بکنیم که آبروشون حفظ شه، که سرشکسته نشن. تازه داریم برای حیثیت پسر خودمون میکنیم. انگار هوش و حواسمو از دست داده بودم و دلم می‌خواست هر چی که مرجان میگفت همون بشه و این گونه هم شد. اون دوست داشت جشن ازدواج مفصلی بگیریم. یک بار به خانمون اومده بود، احساس کردم که جور خاصی به اسباب و اساسیامون نگاه میکنه. از این رو زیر بار قرض رفتم و خونه پدریمو رنگ کردم و مبلمان نو تهیه کردم. روزها به سرعت گذشتن و من خودمو در محضر دوش به دوش مرجان دیدم. مادرم با رنگی پریده منو به کناری کشید و گفت که خانم اسدی گفته چون دایی مرجان از آمریکا به خاطر اون اومده و آبرو دارن، همینطور ظاهری بگیم 1500
500 سکه، اما در دفتر همون 500 تا رو بنویسیم. من نمیدونم عقلمو از دست داده بودم که وقت نوشتن مهریه با صدای بلند اعلام کردم 2000 سکه یا چیز دیگه. مهر مرجان کردم و بی توجه به چهره‌های رنگ پریده فریده و پدرم دفتر رو امضا کردم. اما نمیدونم چرا از اون روز به بعد رفتار مرجان یه دفعه عوض شد. بدون هیچ پرده پوشی گفت باید حق طلاقو هم بهش بدم. کمتر سعی میکرد منو ببینه. وقتی که میدید از رفتار فریده و حتی مادرم ایراد میگرفت و من میگفت چرا انقدر بلند میخندم، یا چرا توی انتخاب رنگ لباسم دقت نمیکنم، چرا کارم جای بهتری نیست، چرا پدرم مدام اخم میکنه و بهتره بعد از جشن عروسی کاملا با همه قطع رابطه کنیم. دنبال خانه که بودم هر بار هر جای انتخاب میکردیم ایراد میگرفت. یکی آفتابگیر نبود، یکی طبقه آخر بود. آخر گفت چطوره که اصلا در خانه خودشان با مادرش زندگی کنیم، هم مادرش تنها نمیمونه هم جای آبرومندی میمونیم. من برای اینکه اونو از دست ندم با هر چی که میگفت موافقت میکردم، اما پنهانی سیگاری شده بودم. از چند تا از دوستان پول قرض گرفتم و براش انگشتر و گوشواره خریدم، اما یاد مراسم عروسی که میافتادم پشتم میلرزید. پول زیادی نداشتیم و اونجوری که مرجان برنامه‌ریزی کرده بود کم کم 500 میلیون تومان خرجمون میشد. مجبور بودم قرض کنم. دیگه یادم نمیاد روزا چطور میومدن و میرفتن. با شریکم حرفم شد و از محل کارم بیرون میومدم و مرجان پیشنهاد کرد که همراه داییش به آمریکا بریم یا توی شرکت عموش کار کنم. گیج و منگ بودم. فقط احساس میکنم از اون کسی که بودم خیلی فاصله گرفته بودم. و فریده یک روز ظهر به اتاقم اومد و همین مسئله رو خاطر نشان کرد. گفت فرشید اصلا متوجه شدی که چی به روز خودت آوردی؟ لاغر شده بودم و زیر چشمام گل افتاده بود. این چه زندگیه فرشید؟ اون داره مدام تو رو تخریب میکنه و بعدم تو قبول میکنی؟ کلمه تخریب توی گوشم زنگ زد. فریده راست میگفت. این دقیقاً همون اتفاقی بود که داشت برای من میافتاد. من از شخصیت اصلیم دور شده بودم چون همه کارهامو طبق نظر مرجان انجام میدادم. اون منو تخریب میکرد تا به چیزایی که میخواد برسه و من هم به خاطر علاقه‌ای که بهش داشتم قبول میکردم. فریده وقتی سکوت منو دید پدرمو صدا کرد. اونا مدام حرف میزدن و توی صحبت هم میپریدن تا منو متوجه وضعیتم کنن. اینطور که اونها میگفتن من مردی تخریب شده بودم که به جای رشد کردن در این مدت کم توی مرداب فرو رفته بودم. این بود معنی ازدواج، این بود معنی آسایش و دروی محصول زندگی که هنوز شروع نشده بود. این بلا رو سر من آورده بود. اگه شروع میشد چه نتیجه‌ای میداد؟ عصر همون روز خجالت رو کنار گذاشتم و پای تلفن توصیه فریده و پدرم رو به مرجان گفتم که بهتره با هم صحبت جدی داشته باشیم. من اونو دوست داشتم اما دوست داشتن اون این بلا رو سر من آورده بود. کاملا متوجه شدم که مرجان از نوع برخورد من جا خورده، اما سعی میکرد خودش رو از تک و تا نندازه. حتی گفت فریده تو رو پر کرده. بعد هم در عرض 5 دقیقه از این که طبق میلش رفتار نکرده بودم و به خودم جرأت داده بودم در برابرش بایستم، اونقدر ناراحت شد که گوشی رو گذاشت. تا چند روز بعد که مدام با خودم کلنجار میرفتم که چیکار بکنم، راه درست چیه. و در آخر همون هفته اتفاقی افتاد که نباید میافتاد. فهمیدیم که مرجان مهریه‌اش رو اجرا گذاشته. 2000 سکه طلا. حکم جلب منو گرفته بود. مادرم هم همون غروب به خاطر گرفتگی قلب به درمانگاه بردن و به نظر رسید پدرم 20 سال پیر شده. فریده گریه میکرد. گفت چقدر بهتون گفتم گوش نکردید؟ چرا آخه چرا؟ مرجان در روز دادگاه به قاضی گفت من اصلا دوستش نداشتم و به اصرار مادرم باهاش عقد کردم. میخواستم ببینم برای من چیکار میکنه که نکرد. این حرفش آخرین ضربه رو به شخصیت من وارد کرد. خرد شده و ناامید بودم. با این حال عصبانی شدم و فریاد زدم و گفتم دوستش دارم و نمیخوام طلاقش بدم. مثل آدمی بودم که داره غرق میشه اما به یه پر میآویزه. تا به خودم بیام پشت میله‌های زندان بودم و با آینده تاریک و مبهم، با خانواده‌ای دردمند و مضطرب، با این سوال که این چطور زندگی بود که 2 نفر به جای اینکه با هم همه چیزو بسازن هر چی رو که دارن نابود میکنن. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.